سلام دوستان، از کانال یوتیوب آلمانی در 5 دقیقه در خدمت شما هستم. چون زبان آلمانی زبان سختی است، بعد از مدت ها دلزده می شود. به همین دلیل مدت آن را 5 دقیقه کردیم تا شما بهتر بیاموزید و تجربه‌ای که من به واسطه زندگی در کشور آلمان دارم می خواهم با شما شریک کنم. خب می رویم سر اصل مطلب. با از شما می خواهم کانال ما را سابسکرایب کنید و زنگوله را فشار دهید تا ویدیوهای جدید ما برای شما بیاید. لایک و کامنت فراموشتان نشود. اگر از ویدیو خوشتان آمد با دوستانتان به اشتراک بگذارید. الفبای زبان آلمانی از 26 حروف اصلی تشکیل شده. اصلی به این معنا که شما با این حروف آشنایی دارید، چون با زبان انگلیسی بیشتر ما آشنایی داریم. فقط با 4 حروفی که آشنایی نداریم که در کل می شود 30 حروف که همه اینها در جدول تقسیم بندی شده. در یک جدول حروف و در جدول دیگر تلفظ حروف. خب به همین شکل شروع می کنیم. حروف الفبای زبان آلمانی با حروف الفبای زبان انگلیسی هیچ فرقی ندارد. فقط تلفظ آنها فرق می کند. جدول اول حروف، جدول دوم تلفظ. آ آ ب ب س س د د ای A F F G G H H I I Jut Jut K K L L M M N N O O P P Q Q R R بین خ و قاف و همچنان اغ تلفظ میشه. S S T T U U V V W W X X Epsilon Epsilon Z Z. خب این بود 26 حروف الفبای زبان آلمانی. 4 حروف دیگری را که گفتیم برای ما ناآشناست عبارت از 3 حروف املاوت و است. املاوت ای ای اوی اوی او او اس ست. خب رسیدیم به پایان. چون این ویدیو کوتاست چندین مرتبه نگاه کنید، گوش کنید تا بهتر یاد بگیرید. خوشحال شدم که با ما بودید. منتظر کامنت های زیبای شما هستیم.
هر روز منتظر ویدیو جدید ما باشید. آلمانی را با دل یاد بگیرید، نه فقط با کتاب. تا ویدیوی بعد.